ما تنها نیستیم، خدا هست، خدا دوستمون داره. این که تو احساس تنهایی میکنی یک احساس کاذبه. ما تنها نیستیم، خدا هست، خدا هست. اولین عاملی که موجب میشه انسان مهربانی خدا رو فراموش بکنه دائما، همین تنهایی در تصمیم گیری هاشه، همین شرایطی که خدا براش پیش آورده. چرا ما مهربانی خدا را باور نمی کنیم؟ کم کم یاد ما می رود، کم کم سوء ظن پیدا می کنیم. برای اینکه ما انسان ها فضای زندگیمون به دلیل امتحان یه فضاییه که احساس تنهایی می کنیم. می بینیم خدا هم این دم دست ما نیست، نزدیکی ها انگار نیست، زود زود جواب ما رو نمیده، احساس تنهایی می کنیم. خدا بهش فرمود ببین به این درخت دست نزن، این درخت ممنوع است، بقیه درخت‌ها رو همه رو وردار. یه کمی سکوت کرد خدا ببینم این چی کار میکنه. تنها گذاشت آدم رو. ابلیس اومد از تنهایی آدم استفاده کرد، چون میدونست این در معرض امتحانه. این آدم تا تنها موند، ابلیس اومد گفت هل ادلک علی شجرة الخلد، میخوای من یه کاری کنم تو جاودانه بشی تو این بهشت؟ و آدم یک لحظه خدا رو فراموش کرد، مهربانی خدا رو فراموش کرد. دقت کنید، فکر کرد تنهاست. عصی آدم ربه، اشتباه کرد و آدم یک لحظه خدا رو فراموش کرد. فکر کرد تنهاست، فکر کرد تنهاست. از این احساس تنهایی کارمون به اونجا میرسه که فکر میکنیم هیچ کس ما رو دوست نداره. بابا من با تو هم، من 24 ساعته با تو هم، پس کوشی خدا. میگه خب من یه کمی رفتم اون عقب‌تر ببینم تو امتحانات تو چجوری پس میدی. چرا ما فراموش میکنیم محبت خدا رو؟ برای اینکه خدا ما رو تو عرصه امتحان تنها میذاره، ببینه چی کار میکنیم. ما فکر میکنیم ما دیگه تنهاییم، خراب میکنیم. ما فکر میکنیم حامی خودمون از دست دادیم، خراب میکنیم. چرا به این مهربانی تکیه نمی کنیم؟ چرا فراموش میکنیم این مهربانی رو؟ چون خدا ما رو توی شرایطی قرار داده، این شرایط به ما القا میکنه تو تنهایی. ما تنهاییم واقعا؟ خدا ما رو رها کرده؟ ما باید متوجه باشیم تو این تنها بودن هیچ وقت تنها نیستیم، هیچ وقت. خدا ما رو حمایت میکنه، خدا داره ما رو هدایت میکنه، خدا محبتشو که بر نمیداره. ماها ایمان به خدای نامهربان داریم. رسما میگیم نه اونقدر که دلسوز نیست که تازه وایستاده ببینه من کجا خطا میکنم بزنه. بابا ما تنها نیستیم، خدا هست، خدا دوستمون داره. این که تو احساس تنهایی میکنی یک احساس کاذبه، احساسی که حضرت آدم هم کرد و او رو کشید به درخت ممنوعه. هیچ وقت به خاطر احساس تنهایی به سمت درخت ممنوعه نریم. خدا خیلی مهربانه. این مهربان رو معصیت کردن خیلی خیلی بده، خیلی بده، خیلی. چرا فراموش میکنیم این مهربانی رو؟ چون خدا ما رو توی شرایطی قرار داده، این شرایط به ما القا میکنه تو تنهایی. ما تنهاییم واقعا؟ خدا ما رو رها کرده؟ ما باید متوجه باشیم تو این تنها بودن هیچ وقت تنها نیستیم، هیچ وقت. خدا ما رو حمایت میکنه، خدا ما رو حمایت میکنه. ما تنها نیستیم، خدا هست.